اللهم اجعل سعي فيه مشكورا وذنبي فيه مغفورا وعملي فيه مقبولا وعيبي فيه مستورا يا أسمع السامعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا. درين ماه مبارك رمضان نشور سازدروگ جاکسون و درین دیجاق بیانو یان نماز دعا بید دسیک رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شتیانو بنا غنیران لا دستور سیوتان خدای بارگاهیان دعا بید اللهم اجعل سعی فيه مشکورا. خدایا مای کوشش نه تلاش بو مای فرلوکس بو دی ماه مبارک گی رمضان یانو ارس قبول بس و ذنبی فيه مغفورا و عملی فيه مقبولا. مای گناه کن دی ماه مبارک بیانو ارس عفونا بخشش بس و مای اعمال کن ارس قبول بس و عیبی فيه مستورا. مای عیب کن مای درگوی که چقچق قتل دنیوتان دنیا رز سنارقنا زباس شب يا أسمع السامعين لي ينكن كنيانوبنا بهترين ينكن چانا غني ران لا دريني دي دعا بيانوك مطلب کچی طرف لا توجه باید بولا ضروریت که غني یاری زندگیانوک خدای فرز لخمو لسکتو ملک امید بمینگنا کوششی تلاشی و زحمتشی انسانیس کرچسینم و غنی ارس پرالوکشی بچسین لذا دولیکسینا مهم این که غنی اری دی پرالوکس کن دی زحمت کن خدای بارگاهیانو قبول شاید بو و ایلا چیز اسناری غنی ارم گا عمل خیر چی مینا انسانی زحمت کرچسین نرپنیر کرچسین ماه مبارک رمضان یعنی ارم خستوم دوگید روزا دوگید دی واجب پملک امید بمینا زحمت نا بردون کوره سکمشز نا تقصاشی سیتیانو نا انسانیز برداشت بسه تحمل بسه یعنی ارز زحمت بد بدون خدای بارگاهیانو قبول چار بوشسین اگر کتو غنی یاری شتیانو نا دی بس بید پی دی زحمت کن خدای بارگاهیانو قبول کتو مسونز اسنارگنا دی انسان پو لیگینا ناراحت چچسین و کھوز اسنارگنا پریشان چچسین دیانو چوکزین کی غنی یاری زندگیانو غنی یارزگا غنی یاری معاش مینا لشک بیتان مثلا غنی یاری سکت کن یدبت بید محصول چی غنی یاران للقتو یومید بمینا دیانو اگر غنی زحمت بسه فرلوکس بسه چوتان سه ارتبیر بسه رجبنا اگر ده محصول پیومید پی وقت شانا خدا نخواست آفات چیک بلا چیک کتیون سه ده نتیجه پو غنی رنگ لمدحب زسنارگنا غنی رنگ لچام چیک ناراحت چوک چام چیک انسان پریشانی منو فقطو یعنی چوکسین خدای بارگاه یعنی عمر چیک عبادت بس پید پی بعله اگر غنی نامه اعمال پو دی خیر و خیرات کن دی زحمت کن قبول باید بشید یمون خالی کتیو زسنارگنا دی وقت پیانوغانی ری حالت پو گتوک چی شو لذا دی دعا پیانوغانی لا دی اهمیت پسم سے غنی رز دعا بیت خدایا غچی دی فرالوکس کن یرز دی ماه مبارک پیانو قبول بزره چانا غنی لا دی دعا پو همیشه غنی ری زندگیانو دوک برگوشسین و دبل الجوب بيكا فراس بعدي بيانو كسل مولد وذنبي فيه مغفورا وعملي فيه مقبولا. خداي بارغايا غني رسالت خدايا نيغناي كركن كي دي ماه مبارك بو بسان دون لا غاي كال دن ستان دون زسنارغ نا يرس چيبوس
بخشش بس عفو بس چیز نارد دی ماه مبارک بچین انسانیز يعني نفع للميت بالزيكين إنسانيز درامد معنوي حاصل باید بی آمادنی معنوی که انسانی روح بلا تقویت نپرورش شاید بی يعني نفع کتو انسانیز دل زیانو لنچس این و خدای ارحم الراحمین ایسان کری بندگان کنی تربیت مینا پرورش مینا دی ماه مبارک پر رحمت بس دنارک رحمت چک کی دل زیانو کنگنیرس تانس بید بی غنیری نیت پلا خدای رحمزاد بس عبادت قرار تانس نومکم فیه عباده و غنیری اختیار امت بید بی دی نفس کن دی حس کن لخدای رحمزاد بس تسبیح ثواب بتانس دی چوکس عظیم الزیک دیانو غنیرش چی بچاسین خدای دی معنویات کن دی ثواب کن دی اجر کن غنیرس لقت کن چاسین لذا غنیرس دیل زی عظمت پسم سے درینی دی جغزری دعا پیانو خدای بارکال لقبزون دعا بید خدایا یرز مای دول نرگل بید پی ده گناه کور کن دیل زیانو یرز عفونا بخشش بس و نی دی عمل کن یری بارگاهیانو شایستن بیرمک سنسه یرز قبول بس زره من یرز دعا بید و فراز بعدی پیانو و عیبی فیه مستورا خدایا نای عیب کن یرز اسنارگنا زبس شو دو واقعا انسان زندگیان لیکسن مهم اند خدای ارحم الراحمین ستار العیوبین غنیری عیب کن غنیری دزشتی کن خدای رحمزاد بس بردت من سجاقید یان کن لرتخف ما چجوبا لیکن غنیری التوس غنیری زندگیانو برادر دینی چی سوسن سوسین ننسبت سامت غنیرس عیب کن زبس شاقید غنیرس چمچه عیب چی کران چی که غنیران تونا دیو غنیرس شو بسه ستن میت بی کوشش میت با یم عیب زباید بی غنیریانو صدد یانو یوممت دلیک سن آفات این هم خود انسانی نابودی مینا هم جامعه بو یعنی نابودی طرف لچاید بی لذا غنیران توجه دو و دعا بس همیشه واقعا انسان بو خوشبخت این خوشحال این که خدای رحمت بوده انسان بگدوک چسین رنگ زندگیانو یم کنی عیب کن لا توجه مباس نام بابا رنگ وجود پیانو چام تک عیب دوک چنارک سخصوق چی دوک دولا توجه زنسه رنگ دی عیب کن اصلاح باید بی فکر نسادتیانو دوتان خدای رحمزاد بس ده انسان مؤمن بلا ارگلو جق چسین لذا غنی رنلا لیکسن مهم دی جق کن غنیرز دون خیال جخصی غنیرز زندگی و عملی باید بی خدایش دیم غنیرز همیشه دعا بس خدا بندم چند همیشه دی فرامین کنی که توجه نسنا سونس دونی که عمل باید بی توفیق شد بس ما چه همیشه گناه کنی شدیم زور باید بی توفیق و ما چی تو سی مولا پو شخص نیک ظهور بس یا رب العالمین.